سلام به همراهان خوب تواناتک. در این ویدیو آموزشی میخوایم در مورد اپلیکیشن الو که شرکت گوگل اون رو منتشر کرده برای شما توضیحاتی بدیم. اول از بررسی قابلیت‌های الو شروع می‌کنیم. شما می‌تونید از الو برای برقراری تماس‌های صوتی، تصویری و ارسال پیام و محتوا استفاده کنید. دستیار هوشمند گوگل این اپلیکیشن رو از سایر اپلیکیشن‌ها متمایز می‌کنه، چون که می‌تونه کارهای مختلفی رو انجام بده، از اعلام وضعیت آب و هوا و آخرین اخبار گرفته تا نمایش فهرست رستوران‌های اطراف و ترجمه یک کلمه یا جمله به زبان‌های مختلف. دستیار هوشمند گوگل حتی میتونه با بازی‌های مختلفی شما رو سرگرم کنه. مهمتر از همه این که برای هیچ کدوم از این کارها لازم نیست مکالمه خودتون با دیگران رو قطع کنید. این اپلیکیشن وضعیت رسیدن و دیده شدن پیام رو به شما نشون میده. یکی از قابلیت‌های جالب الو امکان تغییر اندازه متن پیامه که گوگل از اون با عنوان فریاد یا نجوا یاد می‌کنه. امکان چت گروهی و چت مخفی یا اینکوگنیتو رو هم داره. یکی از اشکالاتی که میشه به الو وارد کرد اینه که گروه‌های اون مدیر یا ادمین ندارن، پس مدیریت گروه در اپلیکیشن الو سخته. قابلیت چت مخفی در اپلیکیشن الو این امکان رو فراهم می‌کنه تا پیام‌های حساس رو با استفاده از رمزنگاری دو طرفه ارسال کنین تا مطمئن باشین فرد دیگه‌ای به اونها دسترسی پیدا نخواهد کرد. همینطور میتونیم برای پیام‌ها زمانی بین 1 هفته تا 5 ثانیه تعیین کنین تا بعد از این مدت به صورت خودکار پیام‌ها از بین برن. این نکته بسیار مهمه. تنها در این حالت پیام‌های شما رمزگذاری میشن. وقتی در حالت معمولی چت می‌کنین پیام‌های شما رمزگذاری نمیشن. الو از اندروید و iOS پشتیبانی می‌کنه و برای دانلود باید به گوگل پلی یا اپل استور برید. حالا نحوه استفاده از الو رو برای شما توضیح میدیم. بعد از دانلود برنامه اون رو اجرا میکنیم. این اپلیکیشن از شما میخواد که در بخش‌های مختلف بهش دسترسی بدین. مثلا در بخش مخاطب‌ها تا کسانی از مخاطب‌های شما که الو دارن به صورت خودکار شناسایی بشن. حالا از شما میخواد شماره تلفن خودتون رو وارد کنین تا کد فعالسازی برای شما ارسال بشه. کد رو وارد کنین. در لیست کانتکت ها اسم هایی که مقابل اونها کلمه اینوایت نیست، یعنی اونها از اپلیکیشن الو دارن استفاده می کنن. روی اسم شخص مورد نظرتون کلیک کنین. حالا میتونین با اون چت کنین یا تماس بگیرین، همونطور که در تصویر می بینین. در پنجره چت وقتی روی عکس فرد مورد نظر کلیک کنین میتونین هیستوری چت رو پاک کنین و یا پنجره چت رو پاک کنین. در بخش تنظیمات الو میتونید در بخش پروفایل خودتون رو ادیت کنید. در قسمت بلاکت کانتکت لیست کانتکت هایی که بلاک شدن رو میبینید. قسمت آخر تنظیمات اپلیکیشنه. شما میتونید تنظیم کنین محتوایی که دریافت میکنین عکس و ویدیو بعد از دریافت دانلود بشن به صورت اتوماتیک و همینطور در گالری شما ذخیره بشن یا نه. در بخش دیوایس سیتینگ لیست بخش هایی هست که شما به این اپلیکیشن بهشون دسترسی دادین و در قسمت گوگل اکانت امکان وارد کردن اکانت گوگل خودتون رو دارین. اگر به هر سوال و مشکلی برخوردین با کارشناسان ما در وبسایت تواناتک و شبکه‌های اجتماعی تماس بگیرید.